کی دقت از سقف نگات، تو انعکاس زندان تو چشات، باد زد تو پنجره ها یه جمع بزرگ انسان تو کشات، حرکت که با خیزش خشم یه تظاهرات امکان تو چشات، ارتش سرما عشق تو کش مرد یه کردستان تو چشات، تا طلوع صبح بعد اعتراف تابی که خون خورشید و ریختن غروب قبل، از زمین زرد شد نهال یخ ولی تو خاکو میخواستی واسه کشت آزادی، واسه فریاد برهنه مادر تو روی درای فولادی، مین خشممون ترکید چکید روی سر یه جمع تو انفرادی، ما فریاد زدیم خفگی مرز آزادی، زندگی تنگی زن رو زمستون و تنه بی درخت بود، ننوشتیم خفگی بس رو تو کف آسفالتی که داده با سنگ، آغوش آوازه با جنگ، با بوسه عشق تولد جنین آزادی تو قنداق تفنگ، بازار با چنگ سر گوشتای تیکه تو سفره برا، زندگی ام با چکش سود از جنازه ساختن قفل طلا، میفروشن به قیمت باج به قدرت و امنیت میل به پدر، از ترس نبود حماقت فقط احمق قوره که رو کلش هیبت تاج، به جا کشان دربار استبداد مرزها، از موج خروشانه طغیان سرما، ما را از زخم جنازه هامون تشخیص برید فردا، واسه تغییر از مبنا ضد تبعیض و بی پروا، تی کلگاهو بده صدا تو زنده کن نگاه تو وسط شکست، نفس بکش و مسته کن اثار تار و تن لط و پاروی زخم و برس بده به ترس، تن بده به ترکر منطقه ام، تن بده خطر بده به در بده به رنگ، تن بده به صحنه شکنجه نفس، تن بده به عرصه که جنگه، تی کلگاهو بده صدا تو زنده کن نگاه تو وسط شکست، نفس بکش و مسته کن اثار تار و تن لط و پاروی زخم و برس بده به ترس، تن بده به ترکر منطقه ام، تن بده خطر بده به در بده به رنگ، تن بده به صحنه شکنجه نفس، تن بده به عرصه که جنگه. میخونه سرود خون وسط جبر و جنون زور، سپاه ماره روشونه یه ضحاک زمون، میکنه ترس و شک از دلش دور، وسط یه مشگی و کر و کور، محدود به دقدقه نون، سوانه میشه کرد دشمن از دوست، ظلمت از نور، زده به زخمش نمک تلویزیون، از 4 تا فصل سهمش فقط زمستونه، حس شده تنش از صحنه شهر، واسه وجود میزنه پارچه سر چوب، میریزه تو میزنه بیرون، از سرچی بند و بار گریزون، میسازه ابدنش پلاکارد، میسازه اموهاش تریبون، نون کابوس عرف پایان سلطه خطبه تو نماز جمعه، دختر آبی شعله ظلم روشن شده فضا از سوختن جرمش، اونه یه تنه با قلب بزرگش، میگیره کل قدرت رو به سخره، رخ میده به این